یادش می‌آمد همان روزی که رد سرش را در میان زانو گرفته و می‌گریست حرف بلواترینگ را به میان کشیده بود. خوب یادش بود و اشتباه نمی‌کرد. در این حال یادش به سخنانی آمد که رد از عشق و علاقه خود به اسکالت بر زبان می‌راند. در این تردید نبود که رد اسکالت را دوست می‌داشت و در همان حین مطمئن بود که اسکالت هم رد را دوست می‌دارد. پس چرا این زن و شوهر با خود اینطور می‌کنند؟ چطور ممکن است زن و شوهری که هر دو اینقدر همدیگر را دوست دارند تیشه به ریشه خود بزنند و بخواهند با چوغوی تیزی رشته حیات همدیگر را قطع کنند؟ مامی بار دیگر داستان خود را دنبال کرد. خلاصه بعد از اینکه مدتی به هم بد گفتن، میس اسکالت از اتاق بیرون اومد. رنگ به رو نداشت و مثل ملافه سفید بود. داد زد: مامی، فردا باید تشییع جنازه انجام بشه، میفهمی؟ و آن وقت مثل یه روح از کنار من رد شد. فکر کردم خدایا باید چیکار کرد؟ اون اینطوری میگه و این اینطور. قلبم درد میکرد. میدونم هر چی ارباب رت بگه همونه. گفته اگه کسی دست به بچهش بزنه میکشدش. راستش اینه میس ملی که من خودم هم گناهکارم. من هم به بچه بد کردم. این من بودم که بچه را از تاریکی ترسوندم. حالا که طفلکی از دنیا رفته دلم براش میسوزه. خیلی میسوزه. وجدانم ناراحتم کرده. نمیدونم چی کار بکنم. اوه مامی، چیزی نیست. ناراحت نباش. مهم نیست. چرا خانم؟ اهمیت داره. همه گرفتاری ها سر همینه. فکر میکنم که ولو اینکه ارباب رت منو بکشه بهتر داستانو براش تعریف کنم، بلکه قلبم آروم بگیره. حالا راستش اینه که میس ملی، من امروز رفتم سراغ ارباب رت. رفتم تو اتاقش و خواستم همه چیزو براش اعتراف بکنم. یه مرتبه داد زد سرم که برو بیرون. خیلی ترسیدم. آنقدر ترسیدم که نزدیک بود بمیرم. بهش گفتم: ارباب، اومدم بهتون بگم که این من بودم میس بونی رو اینقدر از تاریکی ترسوندم. بعد سرمو پایین انداختم و منتظر شدم تا منو با تیر بزنه، اما حرفی نزد و کاریم نکرد. بهش گفتم: ارباب، من نمیخواستم بچه را اذیت کنم، اما راستش اینه که این بچه از هیچ چیز نمیترسید و اگه یه وقت کار بدی میکرد من نمیتونستم تربیتش کنم. 100 دفعه دیده بودمش که پا به رهنه تو خونه میدوید. من میترسیدم خودشو صدمه بزنه. برای اینکه بترسونمش که دیگه کارای بد نکنه بهش گفتم که تو اتاق تاریک میندازمت تا جنا بخورنت. میس ملی، میدونین وقتی من این موضوع رو براش تعریف کردم چیکار کرد؟ صورتش که خیلی عصبانی بود آرام شد. بعد پا شد اومد دستشو گذاشت روی بازوی من. اولین دفعه بود که ارباب رت این کارو میکرد. از من پرسید: ببینم مامی، بونی دختر شجاعی بود نه؟ تو زندگی فقط از تاریکی میترسید نه؟ وقتی من شروع کردم به گریه بهم گفت: مامی گریه نکن، قصه نخور. خوب شد که تو این موضوع رو بهم گفتی. من میدونم که تو بونی رو دوست داری و چون که دوستش داری مانعی نداره. تو زن خوش قلبی هستی. بعد از اینکه آرومم کرد و دیدم قیافش بازه بهش گفتم: ارباب رت، تشییع جنازه رو چی کارش کنیم؟ کی این کارو بکنیم؟ یه مرتبه مثل دیوونه ها بهم گفت: خدا جون، من فکر میکردم که اگه هیچ کس نمیفهمه تو میفهمی. آخه من چجوری بچه‌مو که از تاریکی میترسه تک و تنها تو تابوت و قبرستون بذارم و بیام خونه؟ مگه تو نمیدونی که اونجاها تاریکه؟ نه مامی، من ممکن نیست بچه‌مو تو تاریکی ول کنم و بیام که گریه بکنه و جیغ بزنه. میبینی میس ملی، این مرد دیوونه شده، پاک عقلشو گم کرده، همش مسته، هیچی هم نمیخوره. خلاصه وقتی دید من این حرفا رو بهش زدم در وا کرد و گفت: زود باش پاشو گورتو گم کن. دوباره گریه‌ام گرفت و اومدم پایین. فکر کردم میس اسکالت تصمیم گرفته که حتما فردا کار رو تموم بکنه. ارباب رت هم قسم خورده که اگه میس اسکالت بخواد دخالت بکنه با تیر میزنه میکشدش. حالا میس ملی، شما باید یه کاری بکنید. قبل از اینکه تو این خونه خون راه بیفته باید فکری بکنین. مامی، بهتر است من دخالت نکنم. چطور دخالت نکنین؟ اگه شما این کارو نکنین کی بکنه؟ ولی مامی، کاری از دست من ساخته نیست. میس ملی، شما میتونین یه کاری بکنین. شما میتونین با ارباب رت صحبت بکنین و من میدونم که اون به حرفای شما گوش میده. همیشه ارباب به شما احترام میذاشت. من خودم اقلاً 1000 دفعه از زبونش شنیدم که میگفت اگه تو دنیا یه زن حسابی هست اونم میس ملیه. ولی آشفته و متحیر از جای برخاست. در حالی که از تصور برخورد با رت قلبش به شدت میزد، اندیشه مباحثه با مردی که به قول مامی شدت اندوه و تأثیر او را به مرحله جنون کشانده بود، پشتش را از ترس میلرزاند. فکر اینکه داخل آن تالار وسیع روشن شود که در میان آن تابوت دختر کوچک بیجان گذاشته شده قلبش را به شدت در هم می‌فشرد. آخر او آن دخترک زیبا را دوست می‌داشت.
اگر به آنجا می‌رفت چه کاری از دستش ساخته بود؟ چه کند؟ به آن پدر دل شکسته و عقل و دین باخته چه بگوید که غمش را تسکین بدهد؟ برای یک لحظه متحیر و بدون تصمیم ایستاد. از اتاق مجاور و از لای در بسته صدای قهقهه بلند پسرش به گوش می‌رسید. اندیشه مرگ او ناگهان مثل چاقوی برنده قلبش را شکافت. اگر به جای آن دختر بیجان حالا فرزند خودش در آن تابوت سرد آرمیده بود چه می‌شد؟ چه می‌کرد؟ خنده پسرش به طور ناگهانی آرام شد. با ترس و وحشت یک مرتبه فریاد زد: آه! بعد در عالم خیال دست برد و آن جسد بیجان را تنگ به آغوش فشرد. حالا می‌توانست بفهمد که رت چه احساسی داشت. اگر بیو مرده بود چگونه می‌توانست از او چشم بپوشد و جسد نازنینش را در دل خاک بگذارد، آنجا که جز باد و باران و ظلمت و تنهایی چیز دیگری نیست. در حالی که قطره‌های اشک بر چشمش هجوم می‌آورد فریاد زد: اوه! سروان باتلر بیچاره! باید او را نجات داد. باید همین از ساعه به دیدنش خواهم رفت. شتابان به طرف اتاق غذاخوری دوید. به نرمی چند کلمه با اشلی صحبت کرد و بعد از آنکه به طور ناگهانی فرزندش را در آغوش گرفته و چند بار او را بوسید و همه را به حیرت انداخت، از در خانه به طرف منظر اسکارلت بیرون دوید. دستمال سفره همانطور در دستش بود و فراموش کرده بود که کلاه خود را بردارد. قدم‌های تند و نامنظم او برای پاهای تنومند و خسته و سالخورده مامی خیلی مشکل بود. وقتی داخل سرسرای جلوی خانه اسکارلت شد، در مقابل در کتابخانه تعظیمی کوتاه به عده‌ای که در آنجا نشسته بودند کرد. دور اتاق عمه پیتی با چشمان پراشک و حالت وحشت زده، میسیز باتلر با وقار و آرامش، ویل و سولن ساکت و بهت زده نشسته بودند. از پله‌ها بالا دوید و مامی هم او را تعقیب کرد. برای یک لحظه برابر در اتاق اسکارلت که بسته بود ایستاد، اما صدای آرام مامی او را به خود آورد. نه میس ملی، به اون کار نداشته باشین. با گام‌های آرامتری به طرف اتاق سروان باتلر رفت. قبل از آنکه دستگیره در را فشار دهد بدون تصمیم یک دفعه ایستاد. مثل اینکه ترس داشت یا مردد بود که داخل شود. آن وقت یک مرتبه مثل سرباز کوچکی که بخواهد در زیر بارش گلوله داخل میدان جنگ شود، چند بار پیاپی به در زد و آهسته گفت: آقای سروان باتلر، در را باز کنید، من هستم، میسیز ویلکس، میخواهم بونی را ببینم. در باز شد و مامی در حالی که گوشه سرسرا خود را عقب میکشید، هیکل تنومند رت را دید که مثل شبح عظیم تاریکی جلوی نور شمع‌ها ایستاده بود. پیدا بود که نمیتواند سر پا بایستد و از همان فاصله قادر بود بوی تند ویسکی را که به مشامش میرسید تشخیص دهد. رت یک لحظه به طرف ملانی نگاه کرد. آن وقت دست برد و بازوی او را گرفت و به داخل کشاند و بعد در را از پشت خود بست. مامی خود را به داخل صندلی راحتی که در گوشه سرسرا بود انداخت و از بس خسته بود لحظه‌ای بیحال آرام گرفت. بدن تنومند بی‌قواره‌اش برای صندلی بزرگ بود. همان گونه که بیحال افتاده بود شروع به دعا کرد. قطرات اشک هم از دیده‌اش فرو می‌ریخت. هرگاه و بیگاه گوشه دامن خود را بالا می‌زد و اشک چشمان خود را پاک می‌کرد. از بس احساس خستگی می‌کرد و در عین حال گوشش سنگین بود، نمی‌توانست تشخیص بدهد که در اتاق چه کلماتی بین آنها رد و بدل می‌شد. بعد از مدتی که گذشت و زمان برایش مجهول بود، در باز شد و ملانی داخل شد. زن بی‌نوا رنگ به رو نداشت و صدایش می‌لرزید. گفت: مامی، زود یک فنجان قهوه و کمی ساندویچ بیاور. وقتی موقع تنگنایی می‌رسید، زن سیاه فرتوت با یک تصمیم به یک دختر چابک 16 ساله‌ای تبدیل می‌شد. حالت ملانی و علاقه زیادی که برای داخل شدن به اتاق و پی بردن به اوضاع در خود حس می‌کرد، نیروی تازه‌ای در کالبدش دمید. شتابان رفت و سینی غذا و قهوه را آماده کرد و برگشت. اما وقتی در را زد و ملانی از لای در سینی را از دستش گرفت، امیدش به یأس مبدل شد. صندلی را جلوتر آورد و نشست. خیلی سعی کرد بفهمد در آن اتاق چه می‌گذرد و چه کلماتی بین آنها رد و بدل می‌شود، ولی چیزی نفهمید. جز صدای نرم و مبهم ملانی و گاه و بیگاه برخورد فنجان و بشقاب به هم، چیزی به گوشش نمی‌آمد. ساعتی بعد صدایی به گوش رسید. صدای جسم تنومندی که به روی تخت افتاد و پس از چند لحظه صدای کفشی که به گوشه پرتاب می‌شد. در باز شد و ملانی بیرون آمد. آرام به نظر می‌رسید، ولی خستگی و ناراحتی از هر حرکت او نمایان بود. وقتی سرش را بالا کرد، مامی قطرات اشک را در گوشه چشمانش دید. آهسته گفت:
مامی برخیز و برو اتاق میس اسکالت و به او که سروان باتلر مایل است فردا صبح مراسم تشییع جنازه انجام شود. مامی از خوشحالی زبانش بند آمد. با کلمات مقطع گفت: شکر خدا. میس ملی چطور تونستین؟ مامی یواش صحبت کن. نمیبینی که تازه به خواب رفته؟ به میس اسکالت بگو که من امشب را اینجا خواهم ماند و تو هم یک فنجان قهوه برایم بیاور. من هم اینجا می نشینم. چطور همینجا؟ بله مامی. من به سروان باتلر قول دادم که اگر او به خواب رفت من تمام شب بالای سر بونی بنشینم. حالا زود برو سراغ میس اسکالت و موضوع را برایش تعریف کن تا بیش از این ناراحت نباشد. مامی با بدن سنگین خود اردکبار در فضای سرسرا به حرکت درآمد، در حالی که با هر قدم کف بنا را می‌لرزاند. قلبش از خوشحالی می‌تپید و آواز می‌خواند. وقتی برابر اتاق اسکالت رسید، لحظه‌ای مکث کرد، اما آنقدر خوشحال و سرفراز بود که دیگر تردید را جایز نشمرد. اینکه چطوری میس ملی موفق شد ارباب رت را راضی بکنه من نمیدونم. فکر میکنم که فرشته ها کمکش کردند. من به میس اسکالت میگم که فردا تشییع جنازه انجام میشه، اما بهتره بهش نگم که میس ملی تصمیم گرفته تا صبح اونجا تو اتاق ارباب رت بالای سر بونی بشینه. میدونی که میس اسکالت از این کار خوشش نمیاد. مامی این جمله را زیر لب گفت و داخل اتاق شد. صفحه 685 فصل 60. مثل اینکه دنیا را نوعی آشفتگی در بر گرفته بود، یک نوع هرج و مرج که تلخ و هراس‌انگیز بود و شبیه به ابری تاریک و نفوذناپذیر همه جا اطراف وجود اسکالت را در بر گرفته بود. غم حکم فرمایی می‌کرد، غمی که از مرگ بونی عمیق‌تر بود، برای اینکه حالا رفته رفته اسکالت خود را با مصیبت چاره‌ناپذیر از دست دادن او آشنا کرده بود. با این حال ماتم دست از سرش بر نمی‌داشت. شبیه به این بود که از روز مرگ بونی به این طرف غولی سیاه و دهشتناک بر شانه‌اش ایستاده و مدام نهیبش میداد. مثل این بود که وقتی میخواست از این هیولا بگریزد، زمین زیر پایش دهان باز میکرد و او را در خود میبلعید. اسکالت تا این زمان هرگز معنی این گونه ترس‌ها را نمیفهمید. در گذشته هرچه بر او گذشته بود، به غیر از آنهایی که قادر بود ببیند و حس کند، نظیر بیماری، گرسنگی، فقر، از دست دادن عشق اصلی و امثال آنها برایش قابل مقاومت و گذراندن بودند. اما حالا دلش دائما گرفته بود و خودش هم نمیفهمید. بارها سعی می‌کرد این غم و ماتم را تجزیه و تحلیل کند، اما سعیش به جایی نمی‌رسید. فرزند عزیز خود را از دست داده، ولی نمی‌توانست در برابر این سیل غم بردباری کند. سایر ماتم‌های خرد کننده را هم همینطور. اما نمی‌دانست چه چیزی عامل این افسرده دلی است. سالم بود و غم بیماری نداشت. پول به قدر کافی در اختیارش بود و از همه بالاتر اینکه اشلی را هم داشت، گرچه در این اواخر به ندرت او را می‌دید. حتی آن تأسفی که از آن روز میهمانی شوم ملانی در دلش بود اهمیت نمیداد و ناراحتش نمی‌کرد. نه، آن غمی که وجودش را می‌آزرد درد گرسنگی و فقدان عشق نبود. آن آلام و محن هرگز مثل این آشفتگی روح او را آزار نمی‌داد. ترسی بود سرد و نافذ و خرد کننده شبیه به آن کابوس‌های هراسناک عهد قدیم. ابری بود ضخیم و سرد که بر وجودش می‌خزید و او ناچار بود با قلب بیمار شبیه به طفلی که مادر خود را گم کرده و مدام به جستجوی آغوش او تلاش می‌کند دنبالش بدود. به یاد می‌آورد که چطور رت قادر بود با خنده‌های سبکسرانه خودش بر اشتباهات او بخندد و آن وقت او را از آن حالت یأس و بدبینی بیرون آورد. حالا هم اسکالت در جستجوی او می‌گشت، به همان نگاه آرزومندی که در هفته‌های اول برخورد با رت به او می‌نگریست حالا هم نگاه می‌کرد. ولی هرچه بیشتر می‌دید بیشتر تعجب می‌کرد. این مرد نه می‌خواست بخندد و نه می‌خواست با نوازش و محبت خود او را تسلی دهد. تا مدتی پس از مرگ بونی نسبت به او خیلی خشمناک بود و از طرفی به خاطر تعلمات مرگ فرزند تنها کاری که داشت بکند این بود که در مقابل دیگران مؤدبانه با رت صحبت بدارد. یاد آن روزهایی که مرتب بونی در فضای خانه می‌دوید و صدای خنده او رت را به خنده و قهقهه وامی داشت یک لحظه او را ترک نمی‌کرد. در طول این هفته‌ها دیدارهای آنان همه رسمی و شبیه به بیگانگانی بود که در میهمانخانه با یکدیگر برخورد کرده باشند و جز در موارد رسمی عادی کوچکترین اطلاعی از افکار هم نداشته باشند. حالا که خود را وجودی ترسیده و تنها می‌یافت، بهتر بود این حجاب تعارف را بشکند و هر طوری هست خود را به او نزدیک بسازد. ولی میدید این مرد با تمام قوا می‌کوشید در دوررس او باشد و جز به طور خشک و عادی با او تماسی پیدا نکند. حالا که آتش خشمش تخفیف یافته بود، می‌خواست به او بگوید که او را زیاد تقصیرکار نمی‌دانست و هرچه بود مولود تصادف بود. دلش می‌خواست خودش را به آغوش او بیاندازد، گریه کند و به او بفهماند که او هم از سوارکاری دخترش احساس مباهات می‌کرده.
میخواست به او بگوید که اگر حرفی زده، اگر پرخاش کرده، همه به خاطر این بود که اندوهی متراکم قلبش را در هم میفشرده، ولی مثل این بود که هرگز این فرصت پیش نمیآمد. رت مدام با چشمانی که در آن کمترین هیجان و امیدی وجود نداشت به او مینگریست و فرصت تجدید دوستی نمیداد. و آن امکاناتی که برای معذرت خواهی وجود داشت رفته رفته کم شده و تقریباً به کلی از میان رفته بود. اسکالت متحیر بود چرا اوضاع اینطور شده بود. رت شوهرش بود و بین آنها زنجیری وجود داشت ناگسستنی از دو وجود علاقه‌مند به هم که در یک بستر می‌خوابیدند و زیر یک سقف زندگی می‌کردند و فرزندی داشتند که آن فرزند از میان رفته و خاطره مرگ او رفته رفته به دست نسیان و فراموشی سپرده می‌شد. میدید او خودش مادری است داغ دیده که فقط در آغوش شوهرش می‌تواند در ازای خاطره تلخی که از فقدان فرزند دارد قلب رنج دیده خود را بهبود بخشد. ولی اکنون وضعی برای آن دو پیش آمده بود که نزدیک شدن آنها را غیر ممکن می‌کرد. رت به ندرت در خانه پیدایش می‌شد. وقتی با هم برای صرف شام می‌نشستند، رت معمولا مست و از خود بیخود بود. این روزها مثل گذشته قدرت میخوارگی نداشت و به عکس گذشته مقدار کمتری نوشابه الکلی او را به پای مستی می‌کشاند. بلی، رت اغلب مست بود و برخلاف عهد قدیم که به هنگام مستی می‌خندید و شوخی می‌کرد، حالا کمتر حرف می‌زد و همیشه ساکت و مغموم بود. بعضی مواقع نزدیکی‌های صبح صدای پای اسب او را می‌شنید که تازه به خانه برمیگشت و بعد متوجه می‌شد که رت پرک و یا یکی از مستخدمی را به یاری گرفته تا او را به خوابگاه خود ببرد. این موضوع برای اسکالت باور کردنی نبود. کسی رت را به بستر خود ببرد؟ رت، آدمی که همیشه دیگران را مست می‌کرد و بعد خودش به سست عنصری آنها می‌خندید. حالا به عکس گذشته، رت دیگر اهمیتی به زیبایی لباس و برازندگی ظاهری خود نمی‌داد. یک بار با پرک داد و فریاد فراوان به راه انداخته بود که حاضر نبود پیراهن کثیف خود را عوض کند. اثر افراط در الکل رفته رفته در چهره‌اش نمایان می‌گشت و آن خطوط کشیده چانه‌اش در زیر تورم غیر طبیعی صورت و زیر چشمانش از میان رفته بود. آن اندام تنومند و عضلات محکمش همه نرم و خمیده به نظر می‌رسید و کمرش متدرجاً چاق و از زیبایی می‌افتاد. یک شب اصلاً به خانه باز نگشت و پیامی هم نفرستاد که می‌خواهد به خانه برگردد. بعید نبود که شب را مست و لایعقل بالای سالن عمومی به سر آورده و تا صبح نفیر خوابش بلند بود. ولی اسکالت فکر می‌کرد که رت اوقاتش را در خانه بلواتلینگ می‌گذراند. یک بار اسکالت بل را در فروشگاه دیده بود. حالا به صورت زن فربه خشنی درآمده و تمام آن ظرافتی که داشت از بین رفته بود. اما با وجود آن رنگ و روغنی که به صورت می‌مالید و لباس‌های زننده‌ای که می‌پوشید، با این حال نگاهش آکنده از محبت مادری بود. این بار بلواتلینگ وقتی در فروشگاه اسکالت را دید، به جای آنکه سرش را پایین بیاندازد و حالت شرمندگی به خود گیرد، نگاه‌های خیره اسکالت را همانطور با خیرگی پاسخ داد و چنان حالت گستاخی و در عین حال آمیخته با رقت و دلسوزی به خود گرفت که اسکالت از شرم سرخ شد. اما حالا دیگر نمی‌توانست مثل گذشته رت را هدف ملامت و ناسزاگویی قرار دهد. برای اینکه خودش حس کرده بود که آن همه اتهام و پرخاشجویی بر سر رت به خاطر مرگ بونی کاری بود غیر عادلانه. همینها و دلایل دیگر نظیر اینها باعث شده بود که اسکالت به غم جانکاهی فرو رود و سراسر اطراف وجودش را مه تاریکی از ندامت و غصه و درماندگی بپوشاند. حالتی که حتی در گذشته کمتر نظیر آن را دیده بود. تنها بود و هرگز نمیتوانست به خاطر آورد که در گذشته این همه تنهایی دیده باشد. تنها بود و میترسید و کسی هم در اطرافش وجود نداشت که رفع تنهایی کند. تنها یک نفر بود و بس که گاهی میتوانست رو به سویش آورد و او ملانی بود. در این روزها حتی مامی، تنها وجود محبوب و نزدیک به او هم به تارا بازگشته بود. رفته بود که برای همیشه در آنجا بماند. مامی وقتی میخواست از پهلویش برود دلیلی ذکر نکرد. چشمان خسته و فرتوتش را در همان موقعی که میخواست پول بلیطی از اسکالت بگیرد با تأثر به سوی اسکالت بلند کرده. علیرغم التماس‌ها و گریه‌های اسکالت که در آنجا بماند، فقط یک جمله گفت: حس میکنم که میس الن منو صدا میکنه و بهم میگه مامی، دیگه کار تو تموم شده، تو پیر شدی، حالا برگرد با تارا و همونجا بمون. رت که در آن موقع صدای مامی را میشنید، پولی را که احتیاج داشت به او داد و دستی از نوازش به بازوی او زد. به او گفت: درست میگویی مامی، میس الن تو را خواسته. کار تو در اینجا به آخر رسیده. به خانه برگرد و هر وقت کاری تقاضایی داری مرا خبر کن. و آن وقت همان موقع اسکالت بر سر خشم اومده بانگ برداشت که توی احمق به کار او چه کار داری؟ معلوم است که حالا دیگر هیچ کس نمیخواهد در این خانه بماند.
و اما همان موقع رد چنان حالت خشمناک وحشیانه‌ای به خود گرفت که اسکالت از ترس خود را جمع کرد. بعداً که از راه ناچاری به سراغ دکتر مید رفته بود و از او برای نجات خود راه چاره می‌جست پرسید: دکتر، یعنی ممکن است که این مرد عقل خودش را از دست داده باشد؟ و دکتر به آرامی پاسخ داد: خیر، رد دیوانه نیست، اما طوری مشروب می‌خورد که اگر تا مدتی دیگر به این وضع ادامه دهد حتما خودش را خواهد کشت. ببین اسکالت، سروان باتلر بچه خود را خیلی دوست می‌داشت و حالا این همه الکل را برای این می‌خورد که رنج از دست دادن فرزند را از یاد ببرد. اندرز من به تو این است که اگر می‌خواهی او را از این بدبختی نجات دهی، کاری کنی که زود حامله شوی و بچه دیگری برایش به دنیا بیاوری. در آن موقع که با تلخی از مطب دکتر بیرون می‌آمد، زیر لب به خود گفت: چه مانعی دارد که بچه دیگری برای او به دنیا بیاورم؟ نه یک بچه، بلکه چند بچه. در صورتی که رت آن قیافش را عوض می‌کرد، البته که برایش فرزند دیگری به دنیا می‌آوردم، پسری که زیبایی تیره او را داشته باشد و یا دختر کوچکی زیبا و شیرین و سراسر خنده و نشاط، نه یک دختر گیج و سبک مغز مثل لورنا. در اینجا لحظه‌ای به فکر فرو رفت. چرا خدا این کار را کرد؟ اگر می‌خواستی که از بچه‌های او را ببرد، چرا لورنا را به جای بونی نبرد؟ حالا که بونی از میان رفته، لورنا نمی‌تواند جای دختر از میان رفته را بگیرد. رد هم پیدا بود که بچه دیگری را جز بونی نمی‌خواست. با اینکه مدت‌ها بود به خلاف گذشته در خوابگاه خود را قفل نمی‌کرد، دیگر رد پایش را به اتاق او نمی‌گذاشت و حتی المقدور خودش از او کناره می‌گرفت. اصلاً توجهی به او نمی‌کرد. مثل این بود که در جهان به هیچ چیز جز ویسکی و آن زن گیسو قرمز توجهی ندارد. آن مردی که یک روز سراپا شوق و خنده و شادابی و گشاده رویی بود، امروز تلخ و گوشه‌گیر شده بود. پس از آنکه بونی در اثر آن حادثه ناگهانی جان داد، بسیاری از زنان خوب همسایه که به خاطر بونی توجهشان به سوی وی جلب شده بود، بار دیگر در صدد برآمدند که مسرت گذشته را در دلش برانگیزند. بسیاری از این زنها در خیابان راه را بر او بسته تسلیتش می‌گفتند و سعی می‌کردند خاطره تلخ گذشته را از حافظه‌اش بزدایند. اما رد غالباً از میان آنها می‌گذشت و تسلیت‌های آنها را حقیر می‌شمرد، گاهی با روش خشونت‌آمیزی استقبال می‌کرد. شگفت اینجا بود که این زنان نمی‌رنجیدند، حالت او را می‌فهمیدند و یا آنکه خیال می‌کردند که می‌فهمند. وقتی که رد نزدیکی‌های غروب آفتاب مست و از خود بیخود بر اسب نشسته و می‌گذشت و آنقدر خوشحال نبود که محکم به روی زین بنشیند، زنان پیاپی با گفتن کلمه بیچاره بیچاره از کنارش رد می‌شدند و در این حال از کوشش خود برای تسلیت گفتن به او خودداری نمی‌کردند. اکثر آنها در باطن دلشان به حال او میسوخت، به خصوص آنکه او را می‌دیدند برخلاف گذشته تنها و مغموم در همان مسیر راهی که بارها با دخترش سواری می‌کرد به طرف مقاصد نامعلوم خود در حرکت بود. از آن طرف همه می‌دانستند که اسکالت تا چه حد سرد و سنگدل است. همه به ظاهر تعجب می‌کردند که این زن اینطور به آسانی بر غم مرگ فرزند فائق آمده، ولی حاضر نبودند بفهمند چه عواملی سبب شده او تغییر حالت بدهد. تمام توجه و غمخواری مردم متوجه رد بود، در حالی که این مرد نه تنها متوجه نبود بلکه اهمیت هم نمیداد. در مقابل اسکالت، آن زنی که در زندگانی همیشه منفور دیگران بود و به نفرت و بی‌اعتنایی دیگران جز با دیده تمسخر نمی‌نگریست، این بار حس می‌کرد که به تسلیت دوستان نیازمند است. در این روزها هیچ یک از دوستان و یاران قدیمی‌اش جز عمه پیتی، ملانی و اشلی به آنجا نمی‌آمدند. تنها افرادی که از او در خانه دیدن می‌کردند، دوستان تازه آشنایی بودند که در درشگاه‌های مجلل خود تکیه داده و تجمل خویش را به رخش می‌کشیدند و اگر حرفی می‌زدند جز صحبت و غیبت دیگران نبود. تمام این تازه آشنایان برای او بیگانه بودند. هیچ یک از آن عده به خوبی او را نمی‌شناخت، شاید هم هرگز فرصتی پیش نمی‌آمد که او را بشناسند. هیچ کدام از آنها نمی‌دانست که در گذشته قبل از آنکه اسکالت متمکن این قصر با شکوه در امتداد خیابان پیشتری باشد، کجا منزل داشت و عمر خود را چگونه به سر می‌آورد. از این گروه هیچ یک حاضر نبود از گذشته خود نام ببرد، یاد کند که قبل از رسیدن به این ثروت و تجمل چگونه زندگی می‌کرده. آنها از جدال‌ها، کشمکش‌های زندگی او، از محرومیت‌های او و تمام آن عواملی که باعث شد امروز این قصر و لباس‌های زیبا و طلا و جواهر و ضیافت‌های عظیم به وجود آید، نمی‌دانستند و نمی‌خواستند بدانند. مثل این بود که همه این افراد یک نوع زندگی سطحی داشتند. از خاطرات جنگ و گرسنگی و بدبختی‌ها دور بودند. هیچ یک ریشه و بنیانی شبیه به خود او که در اعماق خاک‌های سرخفام جورجیا فرو رفته باشد نداشتند. حالا
در این تنهایی غم‌افزا دلش هوای صحبت و معاشرت با زنانی شبیه میبل، فانی یا میسیز السینگ، میسیز وایتینگ و یا حتی عجوزه‌های شبیه میسیز مریودر را می‌کرد. دلش می‌خواست با افرادی صحبت کند که از مسائل گذشته با خبر باشند، کسانی که گرسنگی کشیده و لباس‌های پاره پوشیده و بر روی ویرانه زندگانی خانه تازه خود را بنا نهاده بودند. نشستن و معاشرت کردن با زنانی مثل میبل لطف فراوان در بر داشت. میبل زنی بود که خودش فرزندی را در آن روزهای دهشتناک حمله سربازان شرمن از دست داده بود و درد فراق فرزند چشیده بود. گفتگو با فانی تسکین بخش بود، برای اینکه فانی هم مثل خود او در روزهای تاریک حکومت نظامی شوهر خود را از دست داده بود. بودن با میسیز السینگ و تجدید خاطرات گذشته، اینکه چطور در آن روز سقوط آتلانتا سوار درشکه تک اسبه خود میشد و در 5 نقطه میکوشید خارباری که به صورت غنیمت از انبار ارتش به دست آنها افتاده بود به خانه برساند، خودش لذتی در بر داشت. مکالمه با میسیز مریودر هم در این ایام خالی از لطف نبود، برای اینکه این زن امروز فکرش راحت بود و در دکان نانوایی خود درآمد کافی داشت. میل داشت از او بپرسد: یادت میآید که بعد از تسلیم چطور وضع وخیم ما رفته رفته رو به بهبود گذاشت؟ یادت هست در آن روزها ما حتی نمیتوانستیم پیش بینی کنیم که کفش بعدی ما از کجا تأمین می شود. حالا به هم نگاه کنیم چقدر فرق کرده؟ آری، این مصاحبت ها لذت داشت. حالا می توانست بفهمد که چطور وقتی 2 سرباز حکومت سابق ائتلافی به هم می رسیدند این همه از آن ایام یاد می کردند. چه غرور و مباهاتی در سینه های آنها نهفته بود. آن ایام شبیه به خنجری بود که می‌خواست قلب آنها را از هم بشکافد، ولی سرانجام فاتح بیرون آمده بودند. همه آنها شبیه به کهنه سربازانی شده بودند که عمر خود را در خدمت ارتش و نظام گذرانده باشند. اما در این میان تنها اسکالت بود که رفیق و یاوری نداشت که با او از گذشته حرف بزند. اوه که هم پیوندی با آن یاران قدیم چه لذتی در بر داشت. با یارانی که مثل خود او گذشته تاریک را دیده و اکنون به روشنایی رسیده بودند. اما در نظرش اینطور جلوه می‌کرد که این افراد همه یکی یکی از کنارش گریخته بودند. می‌فهمید که هرچه از تقصیر خودش است. تا دیروز به این مسائل اهمیتی نمی‌داد، اما حالا نمی‌توانست بی‌توجه باشد. حالا که بونی مرده و خودش تنها و وحشت‌زده باقی مانده و به جای او شوهرش، بیگانه بداخلاقی که در چشمانش ذره‌ای فروغ آشنایی و محبت وجود ندارد، پشت میز جلویش نشسته است.